بریم بچیم بیا که بریم. چقدر وقت میشه این است بیبی که سر تو زحمت میکشیم تو بوکسر شدی. حالا بوکسر امروز روز مسابقه است. صحیح پدر ایسه ثابت میکنم که ما چه رقم هستم چقدر تایت ورزش کرده. ای دمی جگر جانم سایکو امروز با پدرت ثابت میکنی که رقم ما بچه دیگه کلام کنیم. افتخار کنم دمی کوچه برم. هم تو یک بچه بوکسر خدا دارم ثابت میکنم برات دیگه. بیا مقصد وشت باشه که یکم یه بخو که تازه شوی که وجه کدام گپ نشه سرت تازه باشی. صبر کن. نه که پدر هم نتی. نه تازه باشی. یا بچه خدا اما تو یک رقم ها صحیح پدر خدا مرغ چوچه دار واری خدا بگی. بگی دانتا بگی. آفرین پدر دیگه نه پتاو نمیخورم که بازی صبر کن بچه ما یک پاره دیدیم ما میفهمم میگه پاره نه بازا بسر برم نقطه رو کوچه که بادر بزنم باز میگردونم باز اوجا مردار میکنم فرش دیگه نه دادلت کدین استبراق نه ما بخی میپرم گپا گوش کو وشت باشه اوجا پدرت از به خدا ببینیم که میزدت مومیدی سنگار دامن پر نکنم در کمرش نزنم. برادرت هم از متوجه باشی. بگی تازه بکو. بگی. آفرین. باش که بچه امام تو تازه باشه. زیر قلش داره بچه. دل بگی. اینو تو. یا کجاست داری؟ تو بچه او یک ذره لاغرک است. بسیار متوجه باشی. باور کن اگه اون موتور ده نه خودم میکشم تا خانه زنده نمیارمت. میفهمی یا نه؟ نه خاطر جمع باشه. حالا ده گز ده میدان همونجا معلوم میشه. ما رویا میتیم دل جمع. یک دفعه نمیذاری سینه میگیرمش تا که نفس جام نکشم. اصلا بلندم نمیشم. ایجا دل جمع. صبر. او نزن زیاد. بیا که تازه باشی تازه بیا ایسای کو خراباتی نه دیگه خاطر مشناسم که تو چی رقم آدم هستی. پایمال میدان خدا اوج اسیر چی میکنه؟ ما خب فکر کردیم که شما ترسیدیم ما آمدیم در پشت خانه تان. برو ما ترس نیستیم یا داری طرفش کو برو ما ترس نیستیم پیش روی بلتاری در میدان مسابقه برو اون طرف بری از ما دور بری کی ایسای کو یک نرمش یک ذره اون نتم تاو نه ما یک ذره یک باتش کم هستم در این میدان کنم خرابی نشه. شور نکن حریف حریف استاده است. جانم هستی خدا یارت. بس بچه بس داره بچه با این کتگیش بازی نخوری. خب جان تو که هست تو ورزش کردی جان تو سخت است. او کتا است جانش نرم است. کمی شروع کردی یک چیز زیادت نره. اینو می رقص پای چرا قبل رقص خوب اینو تو صحیح استاچو صحیح یادت نرفته این چی است؟ بگو گرات این چی است؟ بگو امپرکا اینیش چی است؟ بگو آکن بیا به جان پدر بیا یادت نرفته بیا رمسی میفهم که خام میخوریش این میمشت که این هوتو کدم یک زانو پای بان کده دل با بالا بندازش همیشه خاطر جمع آمیدی یا نه؟ یک دوستی آماده هستی؟ چبلقایت بکش بسم الله گفته استاچ دیگه استاچ میجه دارای در میدان بس دور باشه بوکسینگ مشزانا کار خودم میکنن رقص پای لالا این چی رقم رقص پای است لالا نه این چی رقم رقص پای است یک دقیقه نه خدا راستی بخی خدا خرابت کنه بخی بیایسه بیایسه
گفتم این دفعه خب برده دیگه دفعه با سایل باشه ما او را تمرین نداده بودیم صحیح دیگه دفعه سایلتان باشه این 500 روپیه تخم مرغ خورد کرده صاحب ما خب به او چیزی ندادیم ما او خالی دادیم سردی تخم مرغ شما چال کده بودی دوپینگ کده چیزی دادی به یکی رقم او را کتره چپکه مردم همه تو سر بچهش مصرف میکنه که مسابقه را میبره صحیح است باش ما دیگه دفعه با میبینیم مال ما رفته